حکایت تعلق موش با چغز و بستن پای هر دو به رشته‌ای دراز و برکشیدن زاغ موش را و معلق شدن چغز و نالیدن و پشیمانی او از تعلق با غیر جنس و با جنس خود ناساختن. از قضا موشی و چغزی با وفا بر لب جو گشته بودن آشنا، هر دو تن مربوط میقاتی شدند، هر سباهی گوشه‌ای می آمدند، نرد دل با همدگر می باختند، از وساوس سینه می پرداختند، هر دو را دل از تلاقی متسع، همدگر را قصه خوان و مستمع، رازگویان با زبان و بی زبان، از جماع رحمه را تأویل دان، آن اشر چون جفت آن شاد آمدی، پنج ساله قصه اش یاد آمدی. جوش نطق از دل نشان دوستی است، بستگی نطق از بی الفتی است، دل که دلبر دید کی ماند ترش، بلبلی گل دید کی ماند خموش، ماهی بریان ز آسیب خزر، زنده شد در بحر گشت و مستقر، یار را با یار چون بنشسته شد، صد هزاران لوح سر دانسته شد، لوح محفوظ از پیشانی یار، راز کونینش نمابید آشکار، هادی راه است یار اندر قدوم، مصطفی زین گفت اصحابی نجوم، نجم اندر ریگ و دریا رهنماست، چشم اندر نجم نکو مقتداست، چشم را با روی او میدار جفت، گرد منگیزان زراح بحث و گفت، زان که گردد نجم پنهان زان غبار، چشم بهتر از زبان با اثار، تا بگوید او که وحی استش شعار، کان نشاند گرد و ننگیزد غبار. چون شد آدم مظهر وحی و وداد، ناطقه او علم الاسما گشاد، نام هر چیزی چنان که هست آن، نام هر چیزی چنان که هست آن، از صحیفه دل روی گشتش زبان، فاش می گفتی زبان از ریتش، جمله را خاصیت و ماهیتش، آنچنان نامی که اشیا را سزد، نه چنان که حیز را خواند اسد، نوح 900 سال در راه سوی، بود هر روزیش تذکیر نوی، لعل او گویا ز یاقوت القلوب، نه رساله خوانده نه قوت القلوب، وعظ را ناموخته هیچ از شروح، بلکه ینبوع کشوف و شرح روح، زانمهی کانمه چون نوشیده شود، آب نطق از گنگ جوشیده شود، طفل نوزابده شود حبر فسیح، حکمت بالغ بخواند چون مسیح، از کوهی که یافت زانمه خوش لبی، صد غزل آموخت داوود نبی، جمله مرغان تر کرده چیک چیک، همزبان و یار داوود ملیک، چه عجب که مرغ گردد مست او، هم شنود آهن ندای دست او، سرسری بر آد قتالی شده، مر سلیمان را چو حمالی شده، سرسری می برد بر سر تخت شاه، هر صباح و هر مسا یک ماه راه، هم شده حمال و هم جاسوس او، گفت غایب را کنان محسوس او، باد دم که گفت غایب یافتی، سوی گوش آن ملک بشتافتی، که فلانی این چنین گفت این زمان، ای سلیمان
مه صاحب قران.